به نام خدا. امروز حکایتگوی داستان 3 نصیحت خوب از کتاب مثنوی معنوی هستم. به نظرتون مرد شکارچی دوست داره پندهای گنجشک رو بشنوه؟ برای شنیدن داستان همراه ما باشید. پرنده خوشحال داشت برای خودش پرواز میکرد و روی شاخه ها و لب پنجره ها می نشست که یک دفعه چشمش به گندم هایی افتاد که کنار پنجره ریخته شده بود. پرنده با خوشحالی به سمت پنجره پرواز کرد و با خودش گفت: چه آدم مهربونی، حتما گندم ها رو ریخته تا پرنده ها بخورن. و با همین فکر لب پنجره نشست و مشغول خوردن شد که یک دفعه دنیا تاریک شد و همه جا را سیاهی فرا گرفت. یک دستمال سیاه یک دفعه افتاد روی سرش. پرنده تا اومد بفهمه چه خبر شده دید توی دستان مرد گرفتار شده. مرد نگاهی به پر و بال پرنده انداخت و با خنده گفت: جانمی، امشب کباب میکنم و میخورمت. پرنده که خیلی ترسیده بود شروع کرد به گریه کردن و گفت: خواهش میکنم منو نخور، من گوشت زیادی ندارم، ببین چقدر لاغرم. مرد دستی به شکم پرنده زد و گفت: واقعا خیلی لاغری، مگر غذا نمیخوری؟ پرنده قیافه ناراحتی به خودش گرفت و گفت: نه، غذا میخورم، اما نمیدانم چرا چاق نمیشوم. شاید برای این است که خیلی پرواز میکنم. من عاشق پرواز هستم. حالا هم اگر میشود مرا آزاد کن تا پرواز کنم. اگه میخواید بدونید که مرد گنجشک رو آزاد میکنه یا نه، با ما همراه باشید و برای شنیدن ادامه داستان لطفاً ما رو لایک کنید. مرد لبخند زد و گفت: خب اگه آزادت کنم چه فایده‌ای برای من داره؟ من میتونم تو رو کباب کنم، بالاخره به اندازه 1 ساندویچ که گوشت داری. پرنده فکری کرد و گفت: اگه منو کباب کنی همین امشب فقط غذا داری که خیلی هم کمه. خوردن من زیاد فایده‌ای برات نداره. اما اگه آزادم کنی به تو 3 نصیحت خوب میکنم. من خیلی خوب بلدم نصیحت کنم. مرد با خودش فکری کرد و گفت: اول نصیحت هایت را بگو تا آزادت کنم. پرنده سرش را تکان داد و گفت: نه، اینجوری که نمیشه. اگر زیر قولت بزنی من چه کار کنم؟ اگه بعد از شنیدن نصیحت ها منو کباب کنی من چی کار کنم؟ بعد همون جور که سعی میکرد خودش را از لای دست های مرد شکارچی بیرون بکشه گفت: یکی از نصیحت ها رو الان میگم، یکی رو وقتی میگم که رفتم لبن پنجره نشستم، یکی رو وقتی میگم که روی شاخه درخت بیرون پنجره نشستم. مرد شکارچی نگاهی به پرنده کرد و گفت: قبول، نصیحت اولت را بگو. پرنده گردنش را صاف کرد و همان جور که آماده پریدن میشد گفت: نصیحت اول این است که هیچ وقت برای چیزی که گذشته و از دست دادی قصه نخور. مرد که از نصیحت پرنده خوشش اومده بود لبخند زد و دستهایش را باز کرد و اجازه داد پرنده پرواز کند. پرنده خوشحال از توی دست مرد پرید و لب پنجره نشست. بعد همان جور که چند تا از دانه های گندم رو زیر لبش میخورد گفت: اما نصیحت دوم این است که هیچ وقت چیز عجیب و غریبی رو باور نکن. مرد سرش رو تکان داد و گفت: یادم میماند، نصیحت خوبی بود. پرنده نصیحت دوم را گفت و از لب پنجره پرید و رفت نشست روی شاخه درخت پشت پنجره و همون جور که از خوشحالی بال بال میزد گفت: راستی میدونستی توی شکم من تکه یاقوت هست که 1 کیلوگرم وزن دارد؟ اگه من رو آزاد نمی کردی میتونستی یاقوت رو در بیاری و بفروشی و کلی پولدار بشی. مرد با شنیدن حرف او محکم توی سرش کوبید و جیغ و داد را انداخت و با ناراحتی گفت: گولم زدی ای پرنده، نباید آزادت میکردم. با اون یاقوت میتوانستم چیزهای خوبی برای خودم بخرم. هر چیز که در بازار احتیاج داشتم را میتوانستم خیلی راحت برای خودم بخرم. مرد همینجور داشت غصه میخورد و سر و صدا میکرد که پرنده داد زد:
تو چه آدم ساده ای هستی؟ چجوری باور میکنی یک یاقوت 1 کیلویی تو شکم من باشه؟ من که خودم نیم کیلو هم نیستم. مرد که تازه فهمیده بود چه اشتباهی کرده ساکت شد و لبخند زنان گفت پس سر به سرم گذاشته بودی ای پرنده شیطان. پرنده پرهای نامرتبش رو مرتب کرد با نوکش و گفت میخواستم امتحانت کنم. مرد شکارچی که از شوخی پرنده خوشش آمده بود گفت خب خیلی خوش گذشت، حالا نصیحت سوم را بگو. پرنده همون جور که بلند میشد به پرد و برود گفت نصیحت سوم را نمیگویم. تو 2 نصیحت اول را گوش نکرده ای و به آنها توجه نکرده ای. حالا چجوری انتظار داری نصیحت سوم را بشنوی؟ به نظر من همون 2 تا نصیحت برای تو کافی است. و پرواز کنان و چرخ زنان رفت وسط آسمان و توی یک چشم برهم زدن دور شد. دور دور دور. مرد هم که متوجه اشتباهش شده بود رفت تا به همون 2 تا نصیحت عمل کند. قصه گذشته را نخورد و چیزهای عجیب و غریب و غیر ممکن را باور نکند. اگر این ویدیو رو دوست داشتید لطفاً لایک کنید و نظرات خودتون رو برای ما بنویسید. با حمایت شما ما میتونیم داستان‌ها و محتواهای جذابتری رو ارائه بدیم.